صحابه شدن. چرا صحابه شدن؟ از کثرت علم یا کثرت عبادت؟ نه، این وجه امتیاز و برتری اولیه صحابه نیست. بله صحابه عابد بودن، صحابه زاهد بودن، صحابه متقی بودن، اما اون چیزی که اونها رو متمایز کرد، ویژه کرد نسبت به سایر مسلمان ها، که تمام عابدها، زاهدها، متقیها تا قیامت هر چه که بیان به مقام ادناترین صحابه نمیرسن. شاید خیلی ها بعد از صحابه آمده باشن که به ظاهر تو بعضی از عرصه ها، حالا به لحاظ علم، به لحاظ عبادت یا به لحاظ نمیدونم فلان، از صحابه جلو زده باشن، ولی با همین وجود از بعضی از صحابه جلو زده باشن. با همین وجود مقام صحابه از همه افراد امت تا قیامت بالاتره. چرا؟ چون مصاحبت نبی داشتن. تعریف صحابه چیه؟ علما میگن کسی که رسول الله رو در حالت ایمان ولو برای دقایقی دیده باشه و با حالت ایمان از دنیا رفته باشه. یه نگاه مصطفی میتونه کلی فیض و کلی در حقیقت خوبی رو به افراد منتقل کنه. لذا همین دیدار اندک و به ظاهر کوتاه انقدر قیمت داره که بر همه طاعات و عبادات و بندگی هایی که دیگران بکنن میچربه، قیمتش بیشتره.